ایران یکی از بزرگترین زندان‌های روزنامه‌نگاران در جهان، کشوری که در رده‌بندی بین‌المللی آزادی مطبوعات سال 2020 از میان 180 کشور جهان در رده 173 قرار گرفته، در کمال ناباوری بیش از 900 سازمان و نهاد رسانه‌ای در کشورهای مختلف را حمایت مالی می‌کند. اما چرا کشوری که با روزنامه نگارانش سر جنگ دارد با این حجم به سازمانهای رسانه‌ای پول می‌دهد؟ و چه مقدار از بودجه‌ای که از جیب ما ایرانیان برداشت شده به جیب رسانه‌های سوریه حامی بشار اسد ریخته شده؟ حکومت ولایت فقیه 41 سال پیش بعد از به قدرت رسیدن در ایران زمام امور تمام رسانه‌های کشور را در دست گرفت. همچنین با تأسیس بیش از 55 شبکه غیر فارسی زبان تلویزیونی به نشر ایدئولوژی ولایت فقیه در سایر کشورها پرداخت. در سال 2007 ایران با مدیریت سپاه پاسداران اتحادیه رادیو و تلویزیون‌های اسلامی را تأسیس کرد. این اتحادیه با بودجه‌ای از جیب ما ایرانیان از بیش از 200 شبکه تلویزیونی، 600 رادیوی محلی و جهانی و 50 خبرگزاری در بیش از 35 کشور جهان پشتیبانی مالی می‌کند. بعد از مداخله نظامی سپاه در سوریه، حکومت ایران 15 مرکز رسانه‌ای را در این کشور تأسیس کرد. معروف‌ترین آنها شبکه العالم سوریه و رادیوی حضرت زینب در دمشق است. هدف اغلب برنامه‌های این رسانه‌ها نشر ایدئولوژی ولایت فقیه و مذهب تشیع در سوریه است. بیش از 120 شرکت رسانه‌ای وابسته به حکومت ایران در جنوب لبنان محتوای رسانه‌ای این رادیو تلویزیون‌ها را تأمین می‌کند. این شرکت‌ها هزاران عضو ارتش سایبری سپاه را جذب کردند. میانگین حقوق ماهانه هر عضو 700 دلار معادل 17 میلیون تومان می‌باشد. وظیفه آنها نشر ایدئولوژی، آرا و مذهب حکومت ایران در شبکه‌های اجتماعی است. با وجود بحران اقتصادی که کمر ما ایرانیان را خم کرده و همچنین کاهش شدید ذخایر ارزی کشور، از 122 میلیارد دلار در سال 2018 به 88 میلیارد دلار در سال 2020، آیت الله خامنه ای با برداشت 1 میلیارد و 700 میلیون دلار از ذخیره ارزی کشور ما جهت پشتیبانی از این سازمان‌های رسانه‌ای موافقت کرد. سازمان‌هایی که با هزینه‌های کلان برای پیشبرد برنامه‌های وسعت طلبانه ولایت فقیه در سایر کشورها برنامه‌ریزی شده‌اند. هزینه سنگینی که تا سال‌ها بر اقتصاد ما ایرانیان تأثیر خواهد گذاشت.